بیار من میگم. به جو شمسای جدید. سلام علیکم. من نباشین جان جلو. بخیر سلامتی. در دست خیریته. شکر فضل خدا. زنده باشین. سلامت باشین. بگم. من بیامدم به درس شما به یک شکایت خوردی. خب که مثلا کشیه شما همسایه جدید ماما هستین نه به شکایت می‌آوردن خوبه دیگه نشد. فهمیدین یک دفعه دو دفعه سه دفعه گفتم شاید دیگه تکرار نشه تکرار. پشی ملری داره سر شما پشی ملری. بله. پشی ملری. پشی ملری؟ نه نداره سر ما. خب من بیادم گفتم شما چند تا کفتری دارین. بله ها. و پشت این بام صبح نمازگاه بالا میشین هیر دارین کیش دارین. برو من گپ میزنم. من گپ میزنم. شب سر زدم به سرخی دارین. شب سر زدم به سرخی نکو. بفهمیدین؟ شما صبح نمازگاه با این بوم بالا میشینی هی خدا کفتر بازی خورداری. به طعم سلامو. ما شما که دیوار به دیواریم. بله. نه زن بیشیده میتونن نه مادر می. خود زن تو مادر تو بیکارن که برام بیری چم. روزو به تاس. مرز ما هم رشوه‌ای دارن بوشکارم میکنن دیگه کار میکنن تاس رو جلو میکنن. هم 24 سال تاس رو که بیرون میشم میبینن که تو بالا بوم کفتر بازی. شما رخت خود به تاس میشینی. نه به تا خونه میشوری. به تا خونه میشوری. شما کجا میشینی رخت؟ من نه به تا کنارم میشینی رخت مون. ای بیعقل میدی تو. بگو. به نظر من تاثیر برای مرغا و گوای برای گل به که تو معلوم میشه به نظر که چند تختی هم کم داری از عقل خالصه اتفاقا دیرو من تو مدام دکنی که کرسی تیار میکنه گفته اگه 90 تخت کم داری من گفتم پرگی چند تا میگم اصلا تیز گپ زدن خب بلد نیستی که چی میگی سلامت باشی حداقل هم کفتر بازی که میکنی چند بور دو موتر خشتی برن دیال بام خب بالا و رقم تاس رو معلوم نشه فس ما بیا دیگه خش بچینم تو شما خودت به ادبی گپ میزنی تا برای گل من نانه تو زن تو چی ما که میام با تاس اصلا شما یک نفر دیگه دارین که کم هوشیارتر باشه بخواد کی نه با خونم من هوشیاری خب نه گردن بابا یاره برور کسی نیست دیگه کدی پیرمه تو بخدا ما خودی ازش تا گپ میزنم هرچی میگم چه میکنی دیگه دیگه برور نداری تو کی برور نداری برور دارم خب برور کجاست به کشور چیزه به کشور آلمان شما خودت اشته گذر برو جمی کفترا خود گم کو بگپ میفهمی چاره بارم قیافه سکتون کفته تو مرگ قیافه خود گم کو ما عقلی خوبی آمده بزید بله سوی جدید منیم خودت تو گل دیگه بده تو دیونی نمیفهمی تو چرا میگی کفترا خود گم کو مگه خواهیم شو که تو از عقل و کمبود تو بهم در میاد بابا کفترای که شما خوش داره سیابال و چپ سرز این میگه بیا گم کو گم نکو خود دیولا بم بالا خود بالا ببره که تصرف معلوم نشه پیار مال کفترا از ما بیشتر مایم تو مزاحمت میکنی به ما من میگه کفترا گی لگم مادر تو بیشتر مایم میگه تو مزاحمت میکنی به خونه ما چی ادای ما
یا کفترا خورکن کو یا بگی دیوالا بون خوبا بخور بالا معلوم نشه نه اما تاثیر شما تاثیر نه که یا سلام علیکم من شما مگوسیدین سلامت باشه کاکا تاثیر نه مرغ با جوندیم زنده باشین مرغ با جونده گپ نمیفهمی چه بس که 5 دقیقه بعد کجا میری میام حالا این دفعه اگه بیای سگ بکلی تو کشکش میکنم نخنده به چه برو بلد کار خوی دیگر ریگ بیزی نکو خوک بیزی نکو برو بلد کار خو هفته و زلاغ مریض میشه خدای نکرده دوا فرغون سیری پی میدم با تو بفرمایید الباب صاحب بله مگر ما گوش نکشید هر چی بزو گفتم و حتی تا گوش هم بده دم سرای در بزنید کینه خودم به جنجال شد خبر بشدم همسایه نهی بیامده تا حالا تای منطقه رو کسی نشده که مزاحمت به همسایه خو کنه اینا میفهمیشتنه منو سلام علیکم سلام ما جان خوبی سلامت بخیر خوبه اینا شما دادن نه به چی نو همون چی شما کجایی چی خاطری داده ما جان من همسایه بغلی شما نه خب ما بیا آدم گفت شما کفترا خورا ولی بون گم کنین اگه گم نمیکنیم دیالا بون خو بالا بون که به تاثیر مدرن زن گوشکار رو میکن تاثیر جرو میکنه رخوی چیزی داره بعد مسایمت به همسایه بشه خودی به جنگ شدن بزنم تا گوش می کاکا جو اختیار سراغ دارم اختیار سراغ اشته نداره زندگی خوردارم اختیار از این نداره که مزاحمت به همسایه خو کنه کی مزاحمت کردم برات کاکا این بچه شما مزاحمت که 24 سال بابالی بوم ای میکنه کفترا به هوا کده ای بهره اشپول میکنه که دارم کاکا شوخ منه ما مال دی تا سگ جنگی دارم ما اصلا مال اصلی دارم که دیول اگریفه قیمت اینو کاکا شوخ منه اختیار خدا رو ندارم حاجی صاحب خوبین شما شکر الحمدلله رفته اینجا 20 سال 15 سال ما ارباب و کسی رو دفت کنیم ما نیامده که فلانی کفتری داره فلانی مرغ داره فلانی گاو داره یا اسب داره شما شوقی بعد شوخ منه این دیوالا سراخ بالا کن روز تاشون خود بچه ها کفتر بزید همسایا سر لخت با لخت به تیس را لباس میشیرم تا این برمی دارم به کار دگی دارم به ایونا خوب علف چیزی میریزنم شما بسایمت ایجاد میکنی بزنه باید بچه شما اینا بیزنه به تیزی باید میمانند این مردم همون تو آروم و سمیت و شکست نفس بشید این که شوقی به خود کنی شوق شما مبارک شما باشد به همسایه ها بگر بیای تا اون بده که همه خونی خود بیرو شده نتنم شما چند روز شما آمدید مسئول بیام به مسجد خود شما صحبت کنیم قسمت نشد میمونای دشتم نشد حالی هم بچه شما کجایه؟ بچه رو برم سرار است بچه خود پیدا کنیم بیاییم و خود گپ زنیم سیک کنی کاکا جان من خدا شما آدم کلانی آدم مستفیدی من به شما نمیگم که شما کفترا خو اولی بوم گم کنین دیگه کفتر بیزی نکنین من هیچ وقت جلوی شما نمیگیرم ما میگم بس تعظیمی شاید هر چی کفتر جمع کنین بیار اولی بوم سرا خیالت نشه تا صبح روز تا شام کفتر بیزی کنین ما مشکل وزو ندارم مشکل ما همین اگه کفتر بیزی میکنین دیولا بوم بالا بمونه که دقیقاً هم سرا که معلوم نشه کار خوبی نیه دیگه خوبه چشم ما که خودشو به جنجال نمونه که جنجال کنه شما خودت میت گپ میزنید بچه شما دو کلاوری میگفتم بزن تا گوش می اون بچه نافهمه بیا اون نافهم بگیم بیا اینجا کسی حق نداره بچه خیر الباس نافهمه شما بیا باید بچه رو بگیم بیا اگه هزار این کوتا بیام این بچه شما با کل این منطقه رو هم میرید خوب نیه کیت باشه دیگه ما که 24 سال نمیدونم که به درس شما بیایم که ای بله بچه این بچه شما نه کدی مکه همینا ارباب صاحب میاد یعنی این بچه شما بیا اینجا کاکا تستر بیا بیا اینجا همینا به تا گوش بزدم یعنی همسایه یعنی حقیقت میگی یا ما بچه رو میگی بلگی بیا اینجا بیا اینجا کاکا بله سلام علیکم من نباشه علیکم سلام بابا یک دفعه بیا بابا دیگه آدم یک دفعه دیدو که چیز گردن از کات شده بابا این مثل من بترسیده او شما نترسیده کی؟ دیدو بابا دیوال بپدیم یک بار به سنگ بدادم من لنگیو دیدم گردن خور مثل مرغ بری گردن خور بابا مثل گردن مرغ بری بیت کچ کرد
گله این مرغ کاکا قوسه دیر مامان من نشناختم یار باب صاحب بیام دو شکایت هم داده یار باب صاحب بودم نماده بزدی به تا گوش به به خاطر کفترا تو میگه کفترا خود ملازم فاجا میگه کفترا چه سر بگیره بزدی کی چه بزدی بابا میگه بیا آماده میگه چه بابا خب مرغ ساده دیوانه بابا خب بچه ها کلان کردی شوقیم دیگه شما مرغ همسایه را هم بزده لنگر بشکستنده بیرده شوقیم شما 10 روز آماده بچه تو رمی تا خوب بزنم جیر بری غاز بخوره کی من تو بیاقلیه نافهمه بچه شما که بیعقل نی بیری میکنی مرغ بزده مرغ همسایه بابا سبا چه کار میکنی بابا با خانواده کوشیار منم دیگه کی هوشیار شما بس شما اگه تا 10 روز به شما فرصت میدم این همسایه بله یک عدد شما شکی بیایه پس از اینجا کل پست شما باید جمع کنیم خودم کفتر رو خبریم هم کاری بابا گردن مرتیار شد البته اگر دیگه دیدیم شما یک هم لنگ ما بس کنیم بابا بابا لنگ فلاجه بابا دیگه بیرون نکنی عقل سالمی نداره کوزدن ای بنابرای شما کدوم منطقه آماده اینجا کی شما ما عقله خو حالا شما کجا زیر بیدا پلو کربل لنبیده خوبه شما قله خود قربلد هستیم کجا زیر بیدا پلو کربل لنبیده بعد از کجا میشه شما کی اینجا استاده کرده از من اجازه مردم نگرفتم همین جگاه بگو یک بشین این بچه تو کلم میزنه بگیریم بابا اگه شما استاده چرا میزنی به تن گوش ممالا از شما کی اجازه از من کی اسم ازی بچه تو چیه؟ کی؟ گله گلک ولاد مدرمه گیلک تو همین شهر به هم ریختین گیلک کچری ماما دست خوری هله ماما صبر کن ملی از که میراد بگیر شما بفهمی بیار من با شما لازم میگی رخصت خوب کاری میکنی خوب کاری میکنی خوب کاری بچه کلون کردی تو معذرت میخوام اجازه بفرمایید این بچه‌ها را طالبا بچه‌ای که مسجد همین بچه‌ای که طالب درس دینی میخونن بگم یک 10 تا چیوا کنم این به در مسجد نمازدگر بیاره این من تیار میکنم دیگه یک همسایه به شما مرغ همسایه زده بود خجالت بکشین همسایه هم عدد حرام مرغ مرد کجا بری مرغ کاکا گوسه خیره بریم من به شما قول میدم اگه یک همسایه دیگه اگه دست بابا ننم اشاره میکنم آل تو من روز بعد یک ننم اشاره بریم غره شما رو به گیلک میکنم امیر جمع کنیم همسایه رو بریم مرغ گوسه کنیم ماما جان نرباب سیبو برسه کنی ننه منم برو بخون ننه منم برگه شما بخوره شما گوه هم یک سر رو تاشو بگم به شما زحمت که شما خیلی کاش که یک کلش گیرم بدی سلام علیکم و درم باشید یا راستی بخیر سلامته کجا بده خودی علفا تمام که علف داره ایده بابا برو برای گوه غلام این مرغا خو اینا که به کوچه اله میده متوجه باشیم به بالا بوم در دیواله که کسمس نزنه اونا نه جونه نه بره نه کشه اونا را پیش شما خه شما متوجه می به مالا خو و می گوسپندا خو مرغا خو هستین که مختنه چی گپه چکار شده گوه مرغا با چکار شده گوه با چکار شده مختنه چری تیره برو خبر قول اکر بشنوه همی گیلک و چی مامان روز همسایه جدید ما و شما که آماده همو کفتر باز آفرین همو بچه تخت کعبه که داره همی که مثل تو میت سرگیه آفرین مثل که در سرا شما تیر میشدی اشته بوده عباس به ما گفتن خب با اون مرغ سیاه شما رو بزده لنگر هم بشکستون دور به تب غلق کده بردش که بیا آورده چی میگی؟ چی میگم امیر میگم دیگه متوجه به تو میگم با مرغا خو اینا باشه آخه بابا حکو خدا شاهده مرغ 100 تا تخمه کامله ما 200 تا تخمالی به کجای مرغ ما حال روز یک تخمی هم نمیکنه به خاطر که لنگ هم لنگ شد دور بردش که بیا آورده ارباب صاحب و عباس پدر سرا اینا به شکایت آماده بوده پیش بیاره که دست کفترا شما ما یعنی حال مرغ به سرا گیلکه بیا علفا خور بابا باشه میام برای بیا خو اینجا کی رستاد میکنی بالا سر از دیونی تیاری از دیونه تاره دیونی ای به خاطر مرغ خوی زر علف اینجا پرتر که اینا با سر پول هم بفرشته اینا کی اینجا برمی داره مشکل نبکش اینا بیبر پاکتر کیه با سر را پرتر کرا خور بگیری برا